سلام بچه ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. میدونم احتمالا تعجب کردین که چرا الان ویدیو گذاشتم، چرا ویدیو گذاشتم اصلا و اینجا کجاست. خیلی با خودم کلنجار رفتم که این ویدیو رو بگیرم یا نه، و میدونم الان احتمالا یه سری ها میان میگن که چرا ویدیو گذاشتی یا کارت اشتباهه. میدونم همه اینا رو و واسه کارم دلیل دارم. هیچ وقت فکر نمی کردم یه همچین ویدئویی تو چنلم آپلود کنم. همطور که میدونین یه سری اتفاقات ناراحت کننده ای داره تو کشورمون میفته که هممون داریم یه دوران سختی رو پشت سر میذاریم، و این ویدیو صرفا دو دلیل داره. یکیش بر اینه که من فعالیتم تو یوتیوبه و تریبونم در واقع یوتیوبه و اصلا با پلتفرم اینستاگرام راحت نیستم، و من به مدت 2 سال هر هفته ویدیو گذاشتم و هیچ وقت این قانونی که بر خودم گذاشته بودم و زیر پا نذاشتم، به غیر از الان که واقعا یادم نمیاد آخرین ویدیومو کی گذاشتم. و این برای من خیلی خیلی سخت بود، چون که من یوتیوب رو دقیقا تو زمان کرونا شروع کردم. قبل اون خب معلم پیانو بودم، هنوزم هستم البته، ولی حالا ویدیوهای من دیده باشین میدونین که من خیلی زمینه های ناراحتی، افسردگی، دپرشن و اینجور چیزا دارم، و همیشه هم دارم ویدیو میسازم که چطور با این حسا کنار بیایم، چطور باشون مقابله کنیم، چه کارهایی مفیدن، چه کارهایی بده، خوب نیست. اینکه من نباید این مدت ویدیو میساختم و واقعا هم دست و دلم به ویدیو ساختن نمیرفت، خیلی منو ناراحت تر میکرد. و من تو دوران کرونا دوباره یه دوره خیلی بدی از دپرشن اومد سراغم، که حالا به خاطر شرایطی که بود، قرنطینه، بیماری، خبرهای بد و اینجور چیزا، خیلی حالم بد شده بود و یوتیوب و ویدیو ساختن چیزی بود که خیلی حالم رو خوب میکرد. همیشه به این باور دارم که اگه کاری برای انجام دادن داشته باشی، اگه هدفی داشته باشی، اون هدف است که تو رو زنده نگه میداره، اون هدف است که تو رو به جلو میبره. و اگه هیچ هدفی نداشته باشی، صرفا داری درجا میزنی. و توی دوران کرونا یوتیوب اون هدف من بود، چیزی بود که باعث شد دوباره بلند شم. و حالا نه فقط یوتیوب، ولی رو قسمت‌های دیگه زندگی من تاثیر داشت که باید شد خیلی پروداکتیو تر باشم، فعال تر باشم. مثلا انقدر کار ریخته بود رو سرم که به چیزای بد فکر نکنم، و حالا هم خیلی بهتر شد. اما تو این دوران که حالا این اتفاق افتاد، انگار از من گرفته شد این هدفه و این کاری که با انجام دادنش من واقعا خوشحال بودم. ببخشید بچه، واقعا نمیخوام ناراحتتون کنم، ولی روی این ویدیو که کلیک کردین میدونم قطعا توقع نداشتین یه ویدیو شاد باشه. ولی خب حالا به جای خوبش هم میرسیم، یه ذره درد و دلای منو تحمل کنین. میدونم الان خیلی مشکلات بیشتری هست که بخوایم به اونا بپردازیم، و مسلماً که یوتیوبر کوچولو بیاد اینجا و از ناراحتیش بگه اونقدر برای ما مهم نیست. ولی چیزی که میخوام بگم اینه که من 2 سال برای مخاطبام ویدیو ساختم و مخاطبام در جریان همه چیه من بودن، توی خوشحالی، توی ناراحتی ها. ولی میخوام اینو بدونین که من هم دقیقا عین شما و عین همین روزایی که دارین میگذرونین رو دارم پشت سر میذارم. من کلن اینترنتم قطعه و فقط یه ساعتهای خاصی به اینترنت دسترسی دارم، که اونم فقط برای اینه که یه لحظه بیام اینستاگرام چک کنم، و حتی یوتیوبم خیلی وقته که نرفتم. این ویدیو رو که دارم میذارم، که نمیدونم بذارم یا نه، باید دربارش فکر کنم، به این معنا نیست که من میخوام دوباره فعالیتم رو شروع کنم. و خیلی بچه های کانتنت کریتور هستن که مثل من ویدیو نمیذارن، و من مسلما نمیخوام به روند ویدیو گذاشتن ادامه بدم برای پلتفرمی که دسترسی بهش برای خودم و مخاطبم محدوده. و همیشه هم تو این 2 سال این وضعیت، یعنی این مشکله بود. همه چیز بستگی داره حالا شرایط چطور پیش بره، ولی به عنوان یه نیکی فامیلی خواستم یه آپدیتی بدم از حال خودم و با شما صحبت کنم. درسته که دارم با دوربین صحبت میکنم، ولی تنها راه ارتباطی من با شماها همین یوتیوب بوده.
توی اینستاگرام به دلایلی نمیتونم اونقدر فعالیت کنم. میدونم و میبینم که خیلی مشاغل تحت تاثیر این اتفاق قرار گرفتن، طوری که من الان نمیخوام اینجا بشینم بگم وای چقدر داره به من سخت میگذره، چقدر به من داره فشار میاد و اینا. این فشار رو همه هست، رو بعضی ها این فشار خیلی بیشتره و اینطوری نیست که بگم این مشکل منه یا ناراحتی منه. واقعا تو این دوران اهمیت همگانی بودن یه اتفاق رو درک کردم، اینکه وقتی میدونی داره اتفاقای ناراحت کننده ای برای هموطنات میفته واقعا نمیتونی زندگی عادی تو ادامه بدی. من اصلا فعالیت های روزمرم رو نمیتونم انجام بدم، یا اگه با دوستم میشینم حرف بزنم حالا یه چیز خنده داری پیش میاد، 2 ثانیه که میخندم خنده رو لبم خشک میشه. واقعا اصلا نمیتونم به خودم اجازه بدم که بگم خب اوکی این اتفاقا داره میفته، من خیلی بی تفاوت باشم نسبت بهش. این مدتی که گذشت تا قبل اینکه این اتفاقا بیفتن، من یه 2-3 ماهی قبل این داستانا دوباره دچار دپرشن و اینجور حالتهای مزخرف شده بودم که حالا به کمک روانشناس مشاور و اینا داشتم سعی می‌کردم از این مرحله عبور کنم. یعنی خیلی وقتا که من ویدیو گذاشتم و توش خیلی شاد و شنگول و خندان داشتم ویدیو ضبط می‌کردم، مثلا شده بود قبلش 2 ساعت داشتم گریه میکردم یا شبش نخوابیده بودم. در این حد میخوام بگم که چقدر ویدیو ساختن روحیم رو عوض میکرد و انگار اون هدفه بود، انگار اون ایکیگای من بود. اگه ویدیو ایکیگای دیده باشین که از من چرا این تتو رو زدم، ایکیگای من یا همون دلیل من برای صبح بیدار شدن از خواب ویدیو ساختن، پیانو زدن، هنرجوهام و یهو همه اینو از من گرفته شد. انقدر اتفاقات این مدلی بر من افتاده که من سعی میکنم برای هر اتفاقی آماده باشم. میدونی یه جور مکانیزم دفاعی که هر چیزی نتونه خیلی منو بشکنه. خیلی از این که میدیدم بقیه حالشون بده ناراحت شدم و میگن که اگه برای دیگران دعا کنی خیلی زودتر برآورده میشه. شاید باورتون نشه ولی هر شب دعا میکنم که خدایا به خاطر من نه، من اصلا یوتیوب گوره باباش، حتی یوتیوب از من بگیرن، شغلم عوض شه، یا هر اتفاقی بیفته زنده میمونم، بالاخره یه راهی پیدا میکنم، چون همیشه تو زندگیم یه راهی پیدا کردم برای اینکه راهمو ادامه بدم، یه هدف جدید پیدا کنم. و واقعا خدا شاهد یوتیوب الان برای من ذره دغدغه نیست با اینکه شغل اصلی من بود، ولی همش دعا میکنم که خدایا حال بقیه خوب بشه، مردم خوشحال باشن، اون چیزی که میخوان برسن. چون وقتی حال بقیه بده، وقتی حال مخاطبای من بده، من برای چی کانتنت درست کنم؟ چه کانتنتی درست کنم؟ میدونم و امیدوارم که درک کنین چرا من این ویدیو رو گذاشتم، چون یکیش گفتم میخواستم توضیح بدم که یوتیوب و شماها چقدر برای من مهم بودید و هستید هنوز هم، و چرا من اصلا ویدیو میذاشتم و براتون توضیح بدم که این مدت برای من هم خیلی سخت گذاشته. و دوم اینکه ما هممون نیکی فامیلی هستیم و خیلی از شماها رو نمیشناسم، اما اون انرژی که ازتون میگرفتم، یعنی موقعی که دارم ویدیو میگیرم به کنار، وقتی ویدیو رو آپلود میکنم و شروع میکنین کامنت گذاشتن، انگار اون خستگیم همش از بین میرفت. دلم برای اون تنگ شده، دلم برای ادیت کردن تنگ شده. دوست دارم همیشه بیام حرفای امیدوار کننده بزنم، حرفایی که با شنیدنشون به شما انگیزه بده. همیشه تو ویدیوهام گفتم خوشبینی کاذب با واقع بینی فرق داره. اینکه من بیام و اینجا بشینم و ناراحتی کنم بعد مثلا 100 تا ویدیو، حالا یه دونه ویدیو بیام اینطوری درد و دل کنم، معنیش این نیست که حالا دنیا به آخر رسیده یا دیگه تموم شد، هیچ امیدی نیست و اینا. اتفاقا دلیل بعدی که من این ویدیو رو می‌خواستم بگیرم این بود که میخوام هممون تو دلامون امید داشته باشیم. نمیگم خوشبینی، چون ببین یه موقعی هست که آدم خوشبینی کاذب که داشته باشی سریعا میخوای نتیجه رو ببینی و شاید اون اتفاق خوبه یه مقدار دیرتر بیفته، و تو وقتی این خوشبینی کاذب رو داشته باشی هی منتظر اون خبر خوب یا اتفاق خوبی، و وقتی اون اتفاق نمیفته به اون زودی که تو دلت میخواد تبدیل میشه به ناامیدی. و بدونیم این که ما میخوایم خوشحال باشیم یه واقعیت، خوشبینی کاذب نیست و ما حقمونه که خوشحال باشیم، ما حقمونه که با آرامش زندگی کنیم. خیلی حرفا رو نمیتونم بزنم به دلایلی که خودتون میدونید. دوست دارم توی کامنت ها پیامای خوب بذارین، از خودتون برام بگین که چیکار میکنین. لطفا لطفا خواهشم
پیامهای بد ننویسین بچه ها. یک کلمه یا جمله منفی از سمت شما میتونه روی هزاران نفر تاثیر بد بذاره، هر چقدر که ما بگیم خب یه پیامه تو فضای مجازی. ولی لطفاً امید، آرامش و عشق رو پخش کنید. فقط و فقط به خبرهای بد توجه نکنید بچه ها، خیلی مهمه. خبرهای بد رو نخونید، خبرهای بد رو نگاه نکنید. اگه میبینین پیجی، کسی، حالا آشنایی، فامیلی، کسی داره همش خبرهای بد میذاره، خواهشاً آنفالوشون کنین یا میوتشون کنین، یه کاری کنین که نبینید به حال اون خبر رو. به خودتون برسید. اینکه ما یه جا بشینیم ناراحت باشیم و غصه بخوریم واقعا هیچی رو درست نمیکنه. میدونین که خیلی دوستتون دارم، یکی فامیلی، و من شما رو توی ویدیو بعدی میبینم. خدافظ.